امروز میخوایم طبق روال همیشه دستگاهی جدید رو با هم مقایسه کنیم و این سری نوبت آیپدهای پروه. آیپد پرو برخلاف آیپد پروهای M4 برخلاف سالهای قبل بین نسخه 11 اینچ و 13 اینچش خیلی اختلافی نیستش و یکسانن. خب واسه همین ما آیپد پرو 13 اینچ و آیپد پرو M4 13 اینچ رو با دو تا آیپد نسل قبل مقایسه میکنیم، یعنی آیپد پرو 11 اینچ نسل 4 و آیپد پرو 12.9 اینچ نسل 6 که این دوتا هم دقیقا جفتشون میشن آخرین آیپد پروهایی که قبل M4 بودن، این نسل قبلی. حالا چرا اسم یکیش نسل 4 و یکیش نسل 6؟ چهارمین آیپد پرو 11 اینچی که اومده میشه همین آخریه و از اون ورم ششمین آیپد پرویی با سایز 12.9 اینچی که اومده میشد قبل این. واسه همین نسلاشون اسمشون فرق داره ولی جفتشون آخرین آیپد پروهایی هن که بودن و اختلاف اصلیشون هم روی دیسپلیشونه، باقی چیزاشون تقریبا یکسانه. خب میایم تو سایت اپل، میایم اینجا تو قسمت کامپر و کامپر آیپد رو میزنیم. انتخاب کردم از قبل. اینجا آیپد پرو 11 اینچ رو داریم، آیپد پرو 12.9 و آیپد پرو 13 M4. همین اول کار اختلاف ها مشخص میشه. آیپد پرو 11 اینچ نسل قبلی لیکوید رتینا دیسپلی بود و 12.9ش XDR بود. این یکی اولترا رتینا XDR و این سه تا اختلاف اصلی رو دارن که خب اون یه دیسپلی SDR بود با 600 نیت روشنایی، حالا پایین میبینیم چقدر، فکر میکنم 600 بود. 12.9 اینچی 1000 نیت و 1600 نیت برای HDR بود و دیسپلی HDR بود با تکنولوژی مینی LED و این جدیده با تکنولوژی تاندم که در واقع دو تا LED تو همه و با برایتنس برای SDR 1000. اون یکی آیپد پرو برای SDR فکر میکنم با اون 500-600 نیت بود، برای HDR 1000 نیت و 1600 نیت پیک برایتنس بود، یعنی روشنترین نقطه تصویر. مثلا الان توی این تصویر پیک برایتنسش احتمالا میشه اینجای صورت هم و این یه تیکه صندلی که سفید معلومه، اینجا روشنترین جاهاست. یه ذره بیام اینور، اینجا پیک برایتنس داریم که حالا سفید نیست ولی با این رنگ بنفش صورتی که هستش اینجا مثلا میشه روشنترین. پیک برایتنس میشه این، برایتنس برای HDR میشه چیزی که الان رو کل صفحه میبینید و اگه رو نسخه HDR این ویدیو رو نبینین که کل اینا رو توی یه رنج خیلی متعادل تر میبینین با نور SDR که حالا بسته به دستگاهتون داره. تکنولوژی پروموشن رو داره ولی پروموشنش از 10 هرتز تا 120 هرتز، یعنی داستانش اینه که ببین رو آیفون اول 10 هرتز اومد و بعدش اومد تا 1 هرتز و به لطف 1 هرتز وقتی آیفون رو خاموش هم میکنیم صفحش روشنه و میتونیم ببینیم، ولی خب همچین سیستمی روی آیپدها نیومده. باقیشون دیگه خبری نیستش. فقط برای آیپد پروهای M4 یه چیز جدید اومده که قبلا اینو برای آیمک ها داشتیم یا برای دیسپلی پرو اپل داشتیم مثلا، که اگه 1 ترابایت یا 2 ترابایتش رو سفارش بدیم این نانو تکسچر روی صفحه هم هستش که یه مقدار باعث میشه بازتاب نور محیط نیفته تو چشمون. مثلا یه لامپ پشتمون روشنه، زارپی عکس این لامپ رو ما اینطور میتونیم ببینیم و با این نانو تکسچره اینو محو میکنه، یه جورایی ماته یه مقدار برای نورای چیز، ولی تصویر رو با همون شفافیت و وضوح میبینیم، تصویر رو مات نمیکنه. چیپا M2 بوده و M4، راجع به M4 صحبت کردیم ولی انقدر خلاصه هم نمیشه اینو جمعش کرد. حالا اینو بریم جلوتر توضیح میدم. M2 شده M4 اینجا حالا میگیم صحبت کردیم، خب صحبت کردیم ولی این 8 هسته سی پی یو داشته، این 10 هسته، این نمیدونم 10 کور جی پی یو داشته، این 10 کور 16 کور، دیتای خاصی بهمون نمیده، یعنی واقعا نمیفهمیم فرق M2 و M4 چیه. حالا اینو جلوتر توضیح میدم. دوربیناشون که گفتیم این لنز 10 مگاپیکسلی اولترا واید حذف شده و به جاش این سنسور لایدار بزرگتر شده اینجا
و اینم شده فلش. دوربین جلو به جای اینکه اینجوری اون بالاش باشه اومده این بغل و سنتر استیج داره. همه چیشون مثل همشون USB 4 و تاندربولت 3 هستش پورتشون، همشون فیس آیدی. فقط اینجا یه چیز دیگه حذف شده که راجبش صحبت نکردیم. 4 تا میکروفون استودیو کوالیتی داره آیپد پرو M4، ولی نسل قبلیش 5 تا داشته که اینم خیلی اختلاف نیستش، چون ظاهرا چیزی که مشخصه اینه که کیفیت میکروفوناش یه هوا بالاتر رفته. یه بخش هستش خود میکروفونه، یه بخش هستش سیستم پردازش صدایی که انجام میده قوی تر میشه. مثل اینه که کارت صدای قوی تر داریم و کارو خیلی بهتر جمع میکنه. یعنی این با اینکه 4 تاست و این یکی 5 تاست، ظاهرا همین 4 تاییه خیلی صدا رو واقعی تر میتونه رکورد کنه. همشون وای فای 6E دارن، همشون 5G هن که پایین تر میرسیم به این که این جدید سیم کارت نمیخوره، فقط ای سیمه. قلمایی که ساپورت میکنن، این M4 اپل پنسل پرو رو چیز میکنه. من تو یه ویدیو اولش گفتم پنسیل، تا آخرش رفت پنسیل. اپل پنسل پرو رو ساپورت میکنه و پنسل USB-C. این قدیمیاش همشون USB-C رو ساپورت میکنن. به جای پرو فقط با اپل پنسل نسل 2 کار میکنن که در واقع یه اپل پنسل با کیفیتیه مثل همین پروه، ولی خب پرو قابلیتاش بیشتره. قیمتاشون هم تو یه رنجن تقریبا پرو و نسل 2. بحث ماجیک کیبوردشون، این M4 یه ماجیک کیبورد اختصاصی دارن برای خودشون، دقیقا نوشته ماجیک کیبورد فور آیپد پرو M4، یعنی فقط اختصاصی خودشو داره. برای 13 اینچ باید 13 شو بگیریم، برای 11 اینچ باید 11 شو بگیریم که خب اختلاف قیمت فکر میکنم حدود $100 دارن با هم. این یکی ها ماجیک کیبورد کلاسیک برای آیپد رو ساپورت میکنن، به علاوه فولیو ماجیک اسمارت کیبورد فولیو که با این نسل جدید فولیو ها کار نمیکنه و سازگار نیست. حافظه‌ای که داشتن اینا از 128 بود تا 2 ترابایت، جدیدش دیگه 128 نرد 256 شروع میشه تا 2 ترابایت. اما بحث وزن و قد و ایناشون که حالا زیاد چیز نیست دیگه، نوشته میتونید نگاه کنین. فقط یه مقایسه میکنیم 12.9 اینچ رو با 13 اینچ ببینیم چقدر اختلاف داشته. اون 280.6 میلیمتر بوده، این 281.6 میلیمتر، یعنی قدش 1 میلیمتر اضافه شده. پهناش 214.9 بوده، این 215.5، این تقریبا کمتر از 1 میلیمتر پهناش بیشتر شده. عمقش یا ضخامتش 6.4 میلیمتر بوده، الان شده 5.1 میلیمتر که گفتیم 11 اینچش ضخیم‌تره، 5.3 میلیمتر، یعنی 13 اینچ نازک‌تر هم هست. وزن وایفایشون، مدل وایفایشون 682 گرم بوده و الان شده 579 گرم. سبک‌تر شده وزنش هم، با اینکه یه هوا سایزش بیشتر شده ولی وزنش در کل سبک‌تر بوده. برای سلولارش هم همینطور سبک‌تر شده، حدود 100 گرم. 685 گرم بوده، الان شده 582. اینجا دوباره میرسیم به بحث دیسپلی که کاملتر توضیح داده و اون عددهایی که گفتم و اینجا دقیق میتونیم ببینیم. ببین برای محتوای SDR 11600 نیت روشنایی داشت، 12.9 هم برای SDR 600 نیت روشنایی داشت و این اولین باری که میبینیم برای کانتنت SDR رو آیپد پروهای M4 1000 نیت روشنایی داریم، یعنی کل صفحه 1000 نیت رو به همون میده. بعد برای محتوای HDR اون 11 در واقع اصلا دیسپلی HDR نبود و HDR هم تو همون 600 نیته یه جورایی نشونمون میده، نه اینکه نتونیم ببینیم، میبینیم ولی در واقع رنگ و روشنایی درست و کامل رو نمیبینیم. اما رو 12.9 اینچیه که دیسپلی مینی LED داشت میتونیم وقتی محتوای HDR میبینیم کل صفحه 1000 نیت روشنایی داشته باشه و روشنترین نقطه صفحه 1600 نیت روشنایی داشته باشه. یه توضیح سریع هم بدم، نیت تقریبا
میشه گفتش هر یک نیت اندازه نور یک شمعه که روشن میکنیم و در دقیق این نیست ولی معادل همین میشه و وقتی چیز میکنیم واحد روشنایی دیسپلیه که حالا اینجا 1000 و 1600 روی این یکی هم برای HDR همینه 1000 و 1600. یعنی نقطه عجیب و جدیدش اینه که برای SDR هم میتونه 1000 نیت روشنایی به اون بده دیگه. جای لکه اثر انگشت رو همشون نمیموند، زیاد تغییر اینجا نداشتیم، فقط این نانو تکسچر رو میتونیم اضافه سفارش بدیم. دیسپلی هم پروموشن، رنج رنگی پیتری رو ساپورت میکنه که اینا یه سری مثلثه و میتونیم ببینین که هر کدوم استاندارد یه چیزایی هستن، یعنی یه مثلث رو در نظر بگیر اینجوریه، اون یکی اینجوریه، این یکی اینجوریه و پیتری تقریبا چیزیه که استاندارد برای محتوای HDR و همشون میتونن نشون بدن. دیگه تروتون دارن که دقیقاً تروتون میشه. ببین وقتی ما داریم توی اتاقی هستیم یا اصلا توی روز تابستونی هستیم، نور آفتاب تقریباً زرد میبینیم، محیط زرده فلان و چشم ما اتوماتیک رنگا رو یعنی وایت بالانس رو تنظیم میکنه، تینت تصویر رو تنظیم میکنه چشممون و ما میتونیم درست ببینیم، اصلاح میکنه. دیسپلی اینو نداره و یهو تو یه فصلی میبینیم دیسپلی اون بدرنگ یا اذیت میشیم، حتی چشم اذیت میکنه وقتی نگاش میکنیم. توی فصلایی توی جایی توی مکانایی میبینیم بهتر دیده میشه. این تروتون برای اینه که وایت بالانس و تینت تصویری که داریم میبینیم و کلا تنظیم میکنه با نور محیط و همون چیزی که ما تو اطرافمون میبینیم همون رو دیسپلی هم میبینیم و کلا تصویر سالمتر و درستتر دیده میشه با این داستان. اما میرسیم به بحث چیپ. بحث چیپ هاشون ببینین M2 8 هسته CPU که 4 تاش قدرت بود، 4 تاش کم مصرف، دسته GPU 16 هسته نورال انجین و پهنای باند رمشون هم 100 گیگابایت در ثانیه بود. وقتی بی بزرگ نوشته میشه بایت، وقتی کوچیک نوشته میشه بیته که خیلی اختلاف دارن. رم هاشون هم همینجوری دیمی نوشته 8 و 16، 8 یا 16 که اگه حجم بالا رو سفارش میدادیم 16 میشد. اما اینجا رو M4 خیلی واضح تر اومده راجبش صحبت میکنه، چون دیگه فقط بحث رم نیستش، بحث تعداد هسته هم هستش. وقتی آیپد پرو M4 سفارش میدیم 256 و 512 رو سفارش بدیم 9 هسته GPU به اون میده که 3 تاش قدرت، 6 تاش کم مصرف، 10 هسته GPU داره و باقی چیزاش همینو بیایم اینجا وقتی 1 ترابایت و 2 ترابایت سفارش بدیم 10 هسته CPU به اون میده که 4 تاش قدرت، 6 تاش کم مصرف. باقی چیزاشون مثل همه بجز رمشون میشه 16. یعنی اگه 1 ترابایت و 2 ترابایت سفارش بدیم اتومات با رم 16 اینا داره تولید میشه و میاد تو بازار. بجز این چیزایی که اضافه بر سازمان داره، ببین پهنای باند رمش شده 120، روی M2 100 بود و شتاب دهنده سخت افزاری برای ری تریسینگ و مش شیدینگ داره که حالا مش شیدینگ هم اینجا ننوشته ولی کلا همه اینا میاد تو همون ری تریسینگ احتمالاً از دیده این که خب اینا رو نداشتی، اینا چیزاییه که از چیپ M3 به بعد داشتیم. اما وقتی داریم میگیم که چیپ M2 و M4 عددا رو میبینیم ولی یه نکته خیلی مهم هستش که چیپ M2 هر هستهش تو بنچمارک ها 2540 امتیاز داره ولی چیپ M4 هر هستش 3695 امتیاز، یعنی 1000 امتیاز بالاتره نسبت به M2 و اصلا اینا قابل مقایسه نیست. یعنی حالا درست 4 هسته قدرت، 4 هسته کم مصرف، اینم 4 تا قدرت، 6 تا کم مصرف، ولی بگیریم اینم 4 تا باشه باز در مجموع میتونیم بگیم توان خیلی بیشتری داره، چون رو حالت مولتی کور M2 9000 خورده ای بود، تو ویدیوهای قبل اینجا میذارم دقیق عدداشو توضیح دادم و روی این 14000 خورده ای بود. حالا کمتر از 2 برابره ولی خیلی اختلاف داره بازدهیشون، واسه همین اصلا نمیتونیم با 2 تا عدد اینجا بگیم که خب این M2 اون M4 دیگه جدیدتره، 2 تا هسته اضافه تر داره
یا ری تریسینگ داره. ری تریسینگ برای کارای سه بعدی انجام دادن خیلی جوابه، به علاوه برای گیمینگ خیلی خیلی جوابه و خب این اصلا نسل قبلیش همچین چیزی رو نداشته. بریم جلوتر، حالا از این سی پی یو هم بگذریم. مدیا انجین چیه؟ فرض بگید یه ویدیو رو پلی میکنی، خب اینا همش کده. این کدها برای اینکه خونده شه و تبدیل شه به یه سری تصویر در واقع باید دیکود شه. وقتی یه سری تصویر رو ادیت میکنیم میخوایم خروجی بگیریم، در واقع اینا انکد میشه، رمزگذاری میشه، در واقع میشه یه سری کد که بتونیم فایلش کنیم، جابجاش کنیم. حالا این کارا رو کارت گرافیکی انجام میده دیگه. اما یه وقتی هستش که من مثلا میخوام یه ویدیو پلی کنم اینور و این یه بخشی از توان کارت گرافیکی ما میگیره. کارت گرافیکی خیلی کارهای دیگه پیچیده تری از این حرفام میکنه. واسه هم یه سری کارهای روتین و ساده ای که کارت گرافیک انجام میده رو براش یه بخش جدا اختصاص میدن که بهش میگن انجین، مدیا انجین. مدیا انجین دقیقاً کارش اینه که اگه قرار انکد کنه بخونه یا انکد کنه بنویسه یا دیکود کنه بخونه، اینا رو این یه قطعه انجام میده و این قطعه فقط کارش انکد و دیکوده. وقتی فقط کارش اینه دیگه لازم نیست با پیچیدگی‌های کارت گرافیکی با پیچیدگی‌های هسته‌های کارت گرافیکی ساخته شه. واسه همین خیلی هزینه تولیدش کمتر میشه، حجمی که اشغال میکنه کوچیک‌تر میشه و از اون ور چون فقط برای یک کار ساخته شده خیلی خیلی بهینه‌تر میتونه این کار انجام بده با بازدهی بیشتر. پس این مدیا انجین شد این داستان و خیلی مهمن، کمک میکنن که ما کلا سرعت کار کردن با کامپیوترمون خیلی بره بالاتر. مدیا انجینایی که دارن شتاب دهنده سخت افزاری هم منصوب مدیا انجینه. برای ویدیو H264 H265 یا همون HEVC، پرورز و پرورز را تا رزولوشن 8K، این یکی ها نسل‌های قبلی که با چیپ M2 بودن اینا همه اینا رو داره، ولی تا رزولوشن 4K، یعنی 4K بالاتر رو بخواد چیز کنه کارت گرافیک هم درگیر میشه و میاد وسط کمک مدیا انجینا که کارو بتونه راحت جمع کنه. ولی این تا 8K اصلا کارت گرافیک درگیر نمیشه، در واقع اون بخش مدیا انجینه. مدیا انجین هم تو کاتگوری کارت گرافیک حساب میشه، ولی خب مدیا انجینا این کارو میکنن و اصل مثلا 10 هسته جی پی یو مون جداگونه آزاده برای کارهای دیگه. ویدیو دیکود انجین، ویدیو انکود انجین، انکودر و دیکودر جدا برای کدک پرورز هم داره که خب این برای کارهای سینمایی یا انیمیشن سازی و اینجور چیزا خیلی کاربرد داشت. اما الان آیفون هم که پرورز دارن ویدیو ضبط میکنن یا همین آیپد داره پرورز ویدیو ضبط میکنه، دیگه کم کم اینا داره چیزای خیلی حرفه‌ایه که داره میاد تو خونه و زندگیمون، داره میشه چیزای حرفه‌ای در دست کاربر خونگی جورایی. واسه همین این انجینا خیلی کاربردی تر میشه وقتی میاد رو آیپد که کدک پرورزم اینجا توضیح دادم خیلی سال پیش که جریانش چیه. و دیکودر AV1 داره که یه کدک جدید خیلی فشرده است، در واقع میشه گفتش یه جورایی نسل بعدی HEVC تا حدودی، ولی با این تفاوت که بیشتر برای ارائه به مصرف کننده است. یعنی مثلا یوتیوب تصویری که نشون میده یه تصویر با کیفیت خیلی بالا با حجم خیلی خیلی کم که هم دستگاه ما وقتی داره میخونتش مصرف اینترنتمون میاد پایین، همین که لازم نیست دستگاهمون خیلی کارهای پیچیده و کار گرافیکمون کمتر اشغال میشه برای پلی کردن ویدیوهای AV1 وقتی این کدکو میتونه دیکود کنه جداگونه. اما برای کارهای حرفه‌ای من نمیام کدک AV1 به یوتیوب بدم، من نهایتاً HEVC به یوتیوب میدم، اون خودش بعد تا هر صلاح دونست اون تبدیل میکنه به AV1. هنوز رو نسل‌های قبلی AV1 یوتیوب هنوز نیومده، ولی در آینده AV1 احتمالاً میشه جایگزین V9 اگه اشتباه نکنم که فقط برای خوندن، خلاصه برای خروجی گرفتن نیستش این مدیا انجینی که اینجا این اضافه داره و نسل قبلی نداره. در واقع یه ذره واسه آینده است، زیاد الان کاربرد نداره، ولی در آینده خیلی میتونه چیز جوابی باشه و کمک کنه دستگاهمون راحت تر
سبکتر کار کنه. بحث باتریشون هیچ فرقی نکرده، 10 ساعت میتونیم تو اینترنت بچرخیم. این همه چیشون دقیقا یکسانه و اگر از اینترنت خط اون استفاده کنیم 9 ساعت میتونیم بچرخیم. تفاوتی نداره، همشون USB-C و همون داستانا. قلماشون هم که گفتیم دیگه، اینجا حالا اختلاف قلما رو توضیح داده که چی به چیه. کیبورداشونه که تفاوت چیزی نیست، البته چرا تفاوت داره واقعا. مهمترینش اینه که ترک پدش بزرگتر شده و با هپتیک انجین فیدبک داره، وقتی کلیک میکنیم دقیقاً حسش میکنیم. از اون برم دکمه های فانکشنه که اضافه شده. دکمه های فانکشن میشه این بالایی ها، یعنی این عدداست، بالای عددهای سری دکمه فانکشن داریم که رو مکبوک پروهای M1 حذف شده بود، جاش تاچ بار اومده بود، الان دوباره برگشته رو مک ها. بحث دوربیناشون که نسل قبلیش پشتش 2 تا دوربین داشت، یه واید و یه اولترا واید حذف شده کلا و اختلاف چشمگیری نیست. یادم حالا رو دوربین آیپد نمیشه حساب کرد، ولی یه دوربینه دیگه، داره حالا تا حدود زیادی یه کارایی میکنه. ویدیو فیلم برداری 4K همشون مثل همن. آیپد پرو M4 میتونه با کدک پرورز ویدیوی 4K تو 60 فریم ضبط کنه اگه اینو وصل کنیم به SSD اکسترنال، که رو نسل‌های قبلی ما نمیتونستیم رو SSD اکسترنال چیزی ضبط کنیم. بعد برای پرورز 30 فریم رو خودش هم میتونه ضبط کنه برای 4K، فقط یه محدودیت داره، باید 256 باید 256 به بالا باشه. اگه خود 256 رو بخریم پرورز 1080 تا 30 فریم رو ضبط میکنه، چون حجم فایلش خیلی خیلی زیاد میشه و اصلا عملا نمیشه با 256 گیگ که بگیم 50 گیگش هم چیز شه، با 200 گیگ نمیتونیم 4K 30 فریم پرورز زیاد ضبط کنیم. رو نسل قبل این محدودیت برای 128 بود، یعنی بعد 256 میگرفتیم که بتونیم 4K 30 فریم چیز کنیم. الان حالا یه ذره تغییر کرده و اومده شده 512 برای اینکه بتونیم 4K 30 فریم ضبط کنیم. در واقع اینجا به یه نگاه میتونیم بگیم که خب محدودتر کرده و قبلا با 256 میشد اینو ضبط که الان نمیشه، ولی از اون ور تکلیفمون رو روشن‌تر کرده که لاکار نمونیم، چون واقعا حجمش زیاده و سخته بخوایم هی مدیریت کنیم. حالا اینکه اصلا میتونیم روی SSD هم رکورد کنیم، یعنی لزوما حتما نباید 60 فریم باشه تا بره رو اکسترنال، 30 فریمش هم میتونیم رو اکسترنال بگیریم و کلا دستمون بازه، کمتر به محدودیت فضا میخوریم اگر حداقل 512 شو بگیریم. ولی خب یه نکته خیلی مهم اینجا هستش که اصلا کی میاد با دوربین آیپد ویدیو رکورد کنه. این از اون ور فاینال کات، یه فاینال کات کامرا هم داره بهش اضافه میشه احتمالاً تو خرداد ماه، اواخر خرداد، که یه سری چیزا رو من باید روی آیپدمون ضبط کنیم. یعنی آیفون ها میشن دوربینمون و سرور اون دوربینا در واقع میشه آیپدمون، آیپد پرومون. واسه همین احتمالاً این توی اون بخش چیز خیلی به کار بیاد برای فاینال کات کامرا، برای فاینال کات پرو جدید که قرار بیاد. دیگه زوم اپتیکال که نداریم، زوم دیجیتال هم که مهم نیست. زوم دیجیتال به خاطر این مهم نیستش که دیجیتالی زوم میکنه، خب ما اصلا زوم نمی کنیم و ویدیومون رو ضبط میکنیم، موقع ادیت تو هر برنامه‌ای که هستیم زوم میکنیم، یا حتی تو اپ فوتو ادیتو میزنیم زوم میکنیم و دان، دقیقا همونه. تازه یه هوا شاید کیفیتش بهترم باشه چون وقت برای پردازش هم داره، یا مثلا با یه برنامه داوینچی تو زوم میکنی یه هوا تصویرت بهتره تا اینکه همونجا زنده با دوربین زوم کنی، لرزشش زیاد میشه و خیلی داستانای دیگه. مثلا این زوم دیجیتال که کلا مهم نیست، حالا همشون هم 3 تا داره، ولی زوم اپتیکال نداره به خاطر اینکه دوربین اولترا وایدش حذف شده. همشون اسلو موشن تا 240 فریم میگیرن روی فول اچ دی یا همون 1080 و اختلافی نیست، یه خبر خاصی نیست. دوربین جلو هم واقعا هیچ فرق خاصی نکرده، فقط به جای اینکه اون بالا باشه اومده بغل. وقتی دوربین اون بالا سنسورش اینجوریه، وقتی میاد این بغل باز همون جوریه، ولی
چون این وری دستگاه استفاده میشه سنسور ارزی میشه، واسه همین بهش میگن لندسکیپ اولترا واید، اون یکی اولترا واید خالیه دیگه. سنتر استیج و همه چیشون اینجا دیگه مثل همه، هیچ تفاوتی توی این بخش نکردن. اسپیکراشون همون 4 تا اسپیکر سابقه، و میکروفونشون قبلی 5 تا بوده که تو جدید شده 4 تا، همشون فیس آیدی دارن، اپل پی، سیری. و اینجا یه اختلاف دیگر رو میبینیم که این فقط ساب 6 گیگاهرتز رو ساپورت میکنه برای اینترنت 5G. این قدیمی ها MM Wave هم ساپورت میکردن که الان نداریم، که اینم قبلا راجبش صحبت کرده بودیم. لوکیشن سرویسش هم از GPS استفاده میکنه، هم GNSS، که مثلا میبینیم چند وقته تو اخبار جنگ و این حرفا یه GPS یه منطقه کار نمیکنه، بعد ما میایم با گوشیمون چک میکنیم میبینیم نه GPS داره درست کار میکنه. در واقع آیفون و محصولات اپل همیشه فقط از یه دونه GPS استفاده نمیکنن، از استاندارد، از ماهواره های مختلفی که اسمشون با هم فرق داره استفاده میکنن که بیا وقت این خطا داشت اون یکی درستش رو بهمون نشون بده. قبلی ها هم ای سیم داشتن هم سیم کارت نانو میخوردن که M4 سیم کارت نانو نمیخوره، باقیشون هم کاملا یکسان و تمام. امیدوارم تونسته باشم با این ویدیو یه ذره ذهنتون رو بازتر کنم اگه میخواین تصمیم بگیرین برای خرید آیپد جدید. در نهایت چیزایی که من دیدم، خب من خودم آیپد 12.9 اینچی نداشتم، 11 اینچی نداشتم، خودم باش کار کردم، بازی کردم، ولی نداشتم خودم که بخوام دقیقاً بگم فلان. کلا کار برای آیپد نیستم، واسه همین اتکا میکنم به چیزایی که میخونم که اکثرا میگن اگه نسل قبلی شو داری، آیپد پرو 2022 داری، چه 11 چه 12.9، لزوما خیلی فایده نداره که سویچ کنی رو M4ش، اونقدر اختلافی نداره. اما اگه مثلا آیپد پرو 2020 داری یا قبلتر از 2022 شد داری، یه ارتقای خیلی خیلی بزرگ و ارزنده‌ای میتونه باشه واسه همین اگه یکی مونده با آخری رو داریم 50-50 که ارتقا بدیم یا نه، ولی اگه قدیمی ترش رو داریم واقعا میارزه ارتقا بدیم و یه لول اپ اساسی هستش رو دستگاهمون. به خصوص این که یه سری اپای حرفه‌ای که دارن میان، درست رو M4 با M4 دارن معرفی میشن، اما خیلی از اینا رو چیپ M2 و حتی M1 هم کار میکنن. واسه همین اختلاف خیلی چیزی نیستش. ولی یه آیپد پرو قدیمی تر داریم و میخوایم کارهای گرافیکی میکنیم، کارهای سنگین تر میکنیم، یه لول اپ اساسیه. یا حتی برای گیمینگ قبلیه و این یه اختلافی دارم ولی نه خیلی، اونم به خاطر ری تریسینگ و این حرفای چیپ جدید. ولی مثلا یه آیپد دیگه ای دارین یا آیپد قدیمی تری دارین، M4 قشنگ میترکونه برای گیمینگ. البته برای گیمینگ با چیپ M2 آیپد ایر جدیدم گزینه خوبیه که حالا تو ویدیوهای بعد راجبش صحبت میکنیم.